این سبزی‌ها بیشتر از ما براشون ارزش داره. اینا چه نیازی داشتن ازدواج کنن وقتی با مامان خواهراشون خوشحالن؟ انگار ما فقط براشون ماشین جوجه کشیم. یکی از ماشینا هم خرابه. لازم نکرده نسل این آدم ها رو پرورش بدیم. خیلی آدمای خوبی هن که نسلشون ادامه دارشه. یواش حرف بزن، میشنون. قیامت میشه. میشنون که بشنون، بذار بپاشه. بلکه این فرعون و دختراشم با خودش ببره. هر 2-3 روز یه بار عمدن از ما پیش شوهرامون بدگویی میکنن. حرفاشو ببین، هرچی از دهنش در میاد بهمون میگه. من که چند بار گفتم اگه کارشونو بکنیم همه چی خوبه. اینا فقط کار نمیخوان، خوش خدمتی هم باید بکنیم. تازه خوش خدمتی براشون کافی نیست. یه نگاه به خودت بنداز. تو هر کاری هم بکنی بهت روی خوش نشون نمیدن. هر چقدر زحمت بکشی تا اینا رو راضی نگه داری بازم ازت خوششون نمیاد، چون ما اصلا واسه اینا اهمیتی نداریم. از عمد این کارا رو میکنن تا شوهرامون با ما سرد باشن. اون وقت خوشحالیشون و توجهشون فقط برای اینا باشه. من دارم لباس میشورم. مگه همین دیروز نشستی؟ لباسای آبجی آبده رو میشورم. خیلی خوبه. اول که به بهانه کار میگفت بری خونش، الان کارشو برات میاره خونه. شاهمیر چرا چیزی نمیگه؟ مامان و خواهراشو بی اندازه دوست داره. خب تو رو هم خیلی دوست داره. یادت 2 سال قبل از عروسی از دوری چه حالی داشت؟ الان معلوم میشه که فقط تو عاشقی و اون حواسش یه جای دیگه است. آره، من هنوزم دوستش دارم. ولی اون عوض شده. پس تو هم دیگه اونقدر دورش نچرخ و بهش محبت نکن. به فکر خودت باش. من سیاره هستم و اون مدار منه. مدار که دور سیاره نمیچرخه. چرخیدن تقدیر سیاره است. منو بگو با کی حرف میزنم. میگم یه کاری کن، امشب بیا خونه من. به شاهمیر بگو یه دسر خوشمزه درست کردم، دیگه نمیاره. باشه، حتما. اسم تو رو بیارم قبول میکنه. هر کی غیر از تو باشه ناز میکنه. خوبه، پس میبینمت.